روزی روزگاری کدخدا نوچه هایش را فرا همی خوانده بودیندی تا چاره‌ای بیندیشند. کت خدا زمانه طوری شده که هر کجا ما را میبینندی کتک فراوانی میزنندی. من برای اینکه به بیت شما بیایمندی 3 بار لباس عوض کردم دی. کت خدا جان، روزی نیست که اهالی 7 جد و آباد تو مرا آسفالت نکرده باشندی. نترسید کت خدای سال 500 همون کت خدای سال 600 می باشندی. پس همی بروید و بزنید و بگیرید و ببندیدندی. در فینیتو بدحجابی میکنیدندی؟ الان میآیم ارشادتان همی میکنمندی. برو خفه همی بمیر. برو جلوی دزدی کت خدا را بگیرندی. آهای کل فینیتو را در اختشاش همی فرو بردندی. فریب خورده های کت خدا ستیز. همی ببن اون فک بیقواره رو، مردک شلمغز. ای کت خدا آسفالت کردن حلقوم بهارا، حلقوم بهارا. این اهالی آورده پایین فک ماها را، فک ماها را، فک. ریس بس بابا سرمان را همی بردی. این چه وضعیست؟ اینطور که پیداست کت خدای سال 500 همون کت خدای سال 600 نمی باشندی. نه کت خدا اون کت خداست، نه اهالی اون اهالی. گاوت هم همی زایده می باشندی.